سلام. شاید باورتون نشه ولی اگه امروز چت جی پی تی میتونه شعری بنویسه، مسئله پیچیده‌ای رو حل کنه یا حتی به طور خلاقانه داستانی بسازه، بخشی از این توانایی رو مدیون نبوغ ریاضیدانان ایرانیه. افرادی مثل خیام، ابوریحان، خوارزمی، خواجه نصیر و بقیه که نه تنها تاریخ ریاضیات رو متحول کردن، بلکه پایه‌هایی بنا گذاشتن که امروز در قلب فناوری‌های پیشرفته‌ای مثل هوش مصنوعی قرار دارن. با من همراه باشید تا سفری داشته باشیم از دل تاریخ، از طوس و خوارزم به دنیای مدرن، تا ببینیم چطور میراث این نابغه ها در تار و پود ابزارهایی مثل چت جی پی تی تنیده شده. عمر خیام، شاعر، فیلسوف و ریاضیدان بزرگ ایرانی، یکی از چهره‌های ماندگار در تاریخ علم و ادبه. ایشون نه تنها با اشعار بی‌نظیرش روح انسان‌ها رو به پرواز در میاره، بلکه تو دنیای علم هم تحول بزرگی ایجاد کرد. خیام یکی از پیشگامان جبر و معادلات بود و به طور خاص در حل معادلات درجه 3 با استفاده از روش‌های هندسی سرآمد زمان خودش به حساب می‌رفت. شاید بپرسید حل معادلات خیام چه ارتباطی به دنیای هوش مصنوعی داره؟ در حقیقت اساس هوش مصنوعی بر تحلیل داده‌ها، مدل سازی و حل مسائل پیچیده استواره. همونطور که خیام به دنبال پیدا کردن روش‌های نوآورانه برای حل معادلات بود، الگوریتم‌های هوش مصنوعی هم در تلاشن که مسائل پیچیده رو بهینه‌سازی و مدل سازی کنند. برای مثال در یکی از مقالات معتبر مجله نیچر، دانشمندان از دستاوردهای خیام به عنوان یکی از پایه‌های تاریخی علم ریاضیات یاد کردند و اشاره کردند که روش‌های اون در حل معادلات میتونه در بهینه‌سازی الگوریتم‌های مدرن از جمله الگوریتم‌های یادگیری ماشینی الهام بخش باشه. جالب‌تر این که روش خیام در استفاده از هندسه برای حل مسائل شباهت بسیاری به شیوه‌هایی داره که امروز در هوش مصنوعی برای تجسم داده‌ها و یافتن راه حل‌های پیچیده استفاده میشه. محمد ابن موسی خوارزمی یکی از درخشانترین دانشمندان ایرانی نه تنها پایه‌گذار علم جبر بود، بلکه مفهوم الگوریتم که زیربنای تمامی محاسبات مدرن از نام ایشون گرفته شده. خوارزمی در قرن 9 میلادی کتابی به نام المختصر فی حساب الجبر و المقابله نوشت که اولین اثر سیستماتیک در جبر بود. در این کتاب روش‌های حل معادلات خطی و درجه دوم رو توضیح داد و اونها رو به زبان ساده و کاربردی برای مسائل روزمره مطرح کرد. اما تأثیر خوارزمی تنها به ریاضیات محدود نمیشه. کارهای خوارزمی در زمینه‌های نقشه‌نگاری، ستاره‌شناسی و سیستم‌های عددی هم بی‌نظیر بود. خوارزمی سیستم اعداد 10 دهی هندی رو به جهان اسلام و بعدها به غرب معرفی کرد. بدون این اعداد، رایانه‌ها و نرم افزارهای مدرن نمیتونستن وجود داشته باشن. نقش خوارزمی در تاریخ هوش مصنوعی هم غیر قابل انکاره. الگوریتم‌هایی که طراحی کرد پایه و اساس تمام فناوری‌های مبتنی بر داده هستند. به عنوان مثال وقتی چت جی پی تی یا هر مدل هوش مصنوعی دیگه پاسخ سوالی رو میده، این کار رو با کمک الگوریتم‌هایی انجام میده که ریشه در تفکرات خوارزمی دارن. ابوریحان بیرونی، نابغه‌ای که بسیاری ایشون رو پدر انسانشناسی علمی میدونن، نقش مهمی در تحول علوم و رویکردهای علمی ایفا کرد. ابوریحان نه تنها یه ریاضیدان، ستاره‌شناس و جغرافیدان بود، بلکه درک عمیقی از تحلیل داده‌ها و استفاده از اونها در حل مسائل داشت. بیرونی از اولین دانشمندانی بود که اصول جمع‌آوری داده‌ها، تحلیل دقیق و مدل سازی رو در پژوهش‌های علمی مطرح کرد. ابوریحان در کتاب معروفش قانون مسعودی به روش‌های دقیق اندازه‌گیری و تحلیل داده‌ها در ستاره‌شناسی اشاره کرد. ایشون برای اولین بار تونست شعاع زمین رو با دقت شگفت‌انگیزی محاسبه کنه که تنها چند درصد با مقادیر مدرن تفاوت داره. بیرونی در روشی که برای اندازه‌گیری کوه‌ها و شعاع زمین استفاده کرد، از مدل سازی ریاضی و تحلیل داده‌های محیطی بهره برد. تحقیقات ابوریحان بیرونی رو میشه پیش زمینه‌ای برای رویکردهای مدرن در یادگیری ماشینی و تحلیل داده‌ها دونست. همونطور که ابوریحان داده‌های دقیق رو برای محاسبه و تصمیم‌گیری استفاده می‌کرد، سیستم‌های هوش مصنوعی امروز مثل خودروهای خودران هم برای تصمیم‌گیری به میلیون‌ها داده ورودی متکی هستند. بیرونی در نوشته‌هاش بر اهمیت کیفیت داده‌ها تاکید کرده، مفهومی که امروز در علوم داده و هوش مصنوعی با عنوان garbage in garbage out شناخته میشه. دانشمندان اروپایی قرون وسطا از جمله کوپرنیک از آثار بیرونی الهام گرفتند. به عنوان نمونه پژوهش‌های ابوریحان درباره حرکت زمین و ستارگان راهگشای نظریه خورشید محوری بود.
در واقع تأثیر روش‌های بیرونی در علم زمینه‌ساز روش‌هایی شد که امروز در تحلیل داده‌ها و کاربردهای پیشرفته‌تر مثل هوش مصنوعی به کار گرفته میشن. اگه بیرونی امروز زنده بود، احتمالاً یکی از پیشروان طراحی سیستم‌های پیچیده هوش مصنوعی بود. خواجه نصیرالدین طوسی، فیلسوف، ریاضیدان و دانشمند بزرگ ایرانی، یکی از تأثیرگذارترین متفکران تاریخ علمه که با تلفیق منطق، ریاضیات و فلسفه زیربنای بسیاری از مفاهیم مدرن رو ایجاد کرد. ایشون نه تنها در حوزه نجوم و ریاضیات نظری پیشرو بود، بلکه اصولی رو پایه‌گذاری کرد که بعدها به روش‌های حل مسائل پیچیده در علوم کامپیوتری و هوش مصنوعی تبدیل شد. خواجه نصیر در کتاب اساس الاقتباس مبانی منطق رو با رویکردی ریاضی مورد بررسی قرار داد. ایشون اولین کسی بود که تلاش کرد از ابزارهای ریاضی برای تحلیل ساختارهای منطقی استفاده کنه. این مفاهیم به ویژه در حوزه قیاس منطقی یا سیلوژیزم اساس سیستم‌های هوش مصنوعی مدرن مثل یادگیری ماشین و پردازش زبان طبیعی یا NLP رو شکل میدن. در حقیقت مدل‌های هوش مصنوعی مثل چت جی پی تی برای درک و پاسخگویی به منطق ریاضی و تحلیل‌های پیشرفته وابسته‌اند. مثلا زمانی که یه مدل هوش مصنوعی نیاز به تولید یه پاسخ منطقی داره، از رویکردهای بهره میگیره که قدمت اونها به اصول پایه‌ای منطق خواجه نصیر میرسه. روش‌های خواجه نصیر تو تحلیل روابط منطقی امروز به نوعی در الگوریتم‌های پیچیده مثل درخت‌های تصمیم‌گیری و شبکه‌های عصبی استفاده میشن. خواجه نصیر در علم جبر و هندسه هم پیشرفت‌های بزرگی ایجاد کرد. اون نه تنها آثار اقلیدس رو ترجمه و تفسیر کرد، بلکه مفاهیم جدیدی رو به اونها اضافه کرد که مسیر پژوهش‌های علمی رو تغییر داد. ایشون در رصدخانه مراغه با استفاده از ابزارهای دقیق داده‌های نجومی جمع‌آوری کرد که تأثیر عمیقی بر دانشمندانی مثل کوپرنیک گذاشت. این رویکرد دقیق به جمع‌آوری و تحلیل داده‌ها به نوعی پایه‌ای برای علوم داده مدرن شد. آثار خواجه نصیرالدین طوسی در دوران رنسانس اروپا الهام بخش دانشمندان بزرگی مثل گالیله و دکارت بود. دکارت که به عنوان بنیانگذار هندسه تحلیلی شناخته میشه، ایده های مشابه به مطالبی که طوسی مطرح کرده بود ارائه داد. تاثیر خواجه نصیر تو کتاب‌های علمی غربی، مخصوصاً کتاب‌های کوپرنیک، کاملاً آشکاره. اون بنیانگذار یکی از اولین رصدخانه‌های علمی جهان در مراغه بود و آثارش در مورد منطق و ریاضیات به لاتین ترجمه و در دانشگاه‌های اروپایی تدریس می‌شد. خواجه نصیر اولین کسی بود که مفهوم قاعده تناقض رو با زبان ریاضی توضیح داد، مفهومی که امروز در برنامه‌نویسی و طراحی الگوریتم‌ها به کار میره. خواجه نصیرالدین طوسی پلی بین دنیای فلسفه و ریاضیات بود و میراث ایشون امروز در هر جایی که منطق و تحلیل به کار گرفته میشه، از جمله در هوش مصنوعی، نمایانه. جالبه بدونید که بسیاری از دانشمندان بزرگ جهان، از جمله تاریخ نگار علم جورج سارتون، به صراحت گفته که دانشمندان ایرانی مثل خیام، خوارزمی و بیرونی ستونهای اصلی بنیانگذاری ریاضیات مدرن هستند. سارتون حتی معتقده که بدون کارهای بنیادی این دانشمندا قرون وسطا نمیتونست به عصر رنسانس برسه. تاثیر اونها اونقدر عمیق بود که بسیاری از مفاهیم ریاضی و علمی که امروز به عنوان اصول پایه در علوم مختلف شناخته میشن، ریشه در کارهای اونها داره. اما امروز در دنیای مدرن علم و تکنولوژی به سطحی رسیده که از مفاهیم و الگوریتم‌های پیچیده برای حل مسائل استفاده می‌کنیم. یکی از این پیشرفت‌ها ظهور ابزارهایی مثل چت جی پی تی، کوپایلوت و جمینای. این مدل‌های هوش مصنوعی که میتونن به سوالات ما پاسخ بدن و شعر و مقاله بنویسن، از تکمیل یافته همون الگوریتم‌ها و اصول ریاضی استفاده می‌کنن که ریاضیدانان بزرگی مثل خوارزمی و خیام به عنوان بنیانگذاران اونها شناخته میشن. وقتی از چت جی پی تی می‌خوایم شعری بنویسه، چیزی که در پس پرده اتفاق میفته ترکیب داده‌ها و الگوریتم‌های پیچیده‌ایه که به طور دقیق کلمات و جملات رو به گونه‌ای کنار هم میچینه که ساختار ریاضی و معنایی درستی داشته باشه. به بیانی ساده‌تر، چت جی پی تی با استفاده از تکمیل شده همون اصول ریاضی که خیام برای حل معادلات و خوارزمی برای طراحی الگوریتم‌ها به کار میبست، قادر مفاهیم پیچیده رو به صورت قابل فهم در اختیار ما بذاره. اینکه امروز میتونیم از ابزارهای هوشمند لذت ببریم و این امکانات رو به لطف ریاضیدانان بزرگ ایرانی مثل خیام و خوارزمی و ابوریحان خواجه نصیر داشته باشیم، دستاورد بزرگیه که درک اون به ما کمک میکنه تا قدردان تلاش‌های اونها باشیم و ما هم قدمی برای روشن نگه داشتن چراغ علم برداریم. ما نمیگیم بقیه کاری نکردن، بلکه میخوایم اهمیت فراموش شده دانشمندان خودمون رو یادآور بشیم.
از شما میخوام که نظر خودتون رو با من در میون بذارید. آیا فکر میکنید که این میراث علمی هنوز هم در دنیای امروز ارزشمنده؟ اگه این موضوع براتون جالب بود دکمه سابسکرایب رو بزنید تا ویدیوهای آینده من رو که هر هفته منتشر میشن تماشا کنید. همچنین در کامنت ها به من بگید دوست دارید ویدیوی بعدی به سراغ کدوم موضوع جالب بریم. خدا نگهدار.